سلام و درود آقا. همینجور که میبینین حاج علیرضا یهویی از مشهد بندر چارک سوار لنج شد و رفت کیش دیگه. یعنی همینجور یهویی الکی رفت. آقا قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو حمایت اینا بتکنین، لایک و سابسکرایب بکنین و بریم سراغ ویدیو. بچه این ویدیویی که دارم میگیرم خودتون درجه ما یک ماه پیش کیش بودیم، یالا شاید 10 روز بودیم دیگه. ماشین یک هفته پارکینگ و اینا بوده دیگه، دردسر نداره دیگه. تازه من ویدیوشو براتون بزنم چون خیلی درگیر بودم. من الان قالپاقا رو در آوردم. اون موقع قالپاقا روش بوده ولی الان در آوردم قالپاقا، یعنی ماشین قالپاق نداره. آقا همینجوری که در جنسیم ما با پارس یلیکس بلند شدیم، یهو زد به سرم آقا چیکار کنیم؟ بریم کیش. خواستیم یک دو تا حلقه لاستیک خریدیم، دو تا حلقه که تازه خریدم 2-3 ماه پیش، یک دو تا دیگه هم خریدیم. لنتا هم عوض کردم دیگه. گفتیم آقا بریم کیش. تصمیم اینا که عوض کردیم، روغن هم عوض کردیم دیگه. گفت آقا بریم کیش دیگه، بریم کیش. همینجوری که می‌بینید دریاش بسیار بسیار تمیزه. من یه خورده ویدیو رو صحنه آهسته‌اش کردم، یعنی ویدیو رو نصف صحنه آهسته کردم، یعنی 50 آوردم. 50 صدم دهم صدم چیه همون، اما قد آوردم. اصلا اینقدر آروم نیستش موجه دریا. همینجوری که می‌بینیم پر پاراسل و موجه. اینجا عرضم به حضورتون دو جای میدون ماشه شن سن چیه که از و میری جای با کشتی میری بندر آفتاب و چارک. اونجا دور میدون بود، با ماشین رفتی لب ساحل. الان ما اونجا هستیم در حال حاضر. خیلی جالبه آجی. من الان داخل ماشین دارم ویدیو ضبط میکنم. خب ساعت 2 شبه. بعد الان میخوام ماشین قفل کردم، خواستم برم بالا، باز دزدگیرش در الان صفحه کیلومتر نگاه میکنم زده یکی از درا باز، ولی همه درا بسته ایه. من موندم چیکار کنم تا صبح ماشین روشن بذارم یا اگه برم بسته باتری رو بردارم. من چیکار کنم؟ ماشین رو قفل کنم، من بسته باتری رو بردارم. تنها کارش همین. حالا که بسینم اوکیش میکنم یا نه. ولی حاجی ماشین رو فابریکش نکردم چون ماشین سوپایی نداشت و چراغ کوچیک سمت راننده نداشت. ایده دارم میخوام 2 تا ال بزنم هر طرف، میخوام 2 تا ال قرمز بزنم، ولی اون موقع دیگه نشه. ولی الان دارم اوکیش کنم، خورده پول دستم میاد منم کارای ایناشم انجام بدم که سوپایی میگم سوپایی چراغ کوچیک ماشینم اوکی بکنم دیگه. باز کیت مکشو نصبش کنم، ماشین فابریک نشه، کیت مکش روش نصبه، فقط کاسه چراغ جداش. من کیت مکش داخل کاپوت هستش. بسیار بسیار دریای تمیزی بود حاجی. یعنی تک بود یلیکس اونجا تک. من یلیکس به چشم نیاد، ولی حاجی عجب ماشینای اونجا. ولی پژو یک چیز دیگه است. یعنی نگاه کن 405 پارس یک چیز دیگه است. عشق. نگاه کن الان شما جدیدترین ماشین روز دنیا هم نیاری، ولی بازم دلت یک 405 یا پارس شوتی میخواد گوشه خانه دوزی عقب تا ته بالا رینگ خرچنگی یا پنجبر هر روز بری واکس بزنی. عشق. یعنی وقتی عشق باشه یعنی همین دیگه. یعنی واقعا من اصلا وقتی میخواستم ماشین بگم اصلا تویش دورهایی گیر نکردم، بین 207 و پارس، بین رانا و پارس، بین چی، مستقیم پارس. 405 هم دوست داشتم، منتها 405 که دوست داشتم بگیرم، دوست داشتم 405 سفید بگیرم که سفید ها معمولا یا موتورزانتیا یا اسلیکس ها رو تبدیل به 405 معمولی کرده بودن که قیمتاش خیلی بالا و پول نشه. من کل نیتم این بود یک 405 سفید بگیرم حاجی. یک دونه موتورزانتیا 405 سفید بگیری روی صندلی خلبانی بندی. وای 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 حاجی چی بشه. آقا بگذاریم وارد حاشیه نشیم دیگه. هیچی ما الکی رفتیم کیش و اومدیم، ماشین رو گذاشتیم پارکینگ و در آوردیم دیگه. همین دیگه. با ماشین توقیفی حاجی رفتم کیش. افتخار نمی کنم ولی آروم رفتم. یعنی واقعا لله وکیلی رفتنا رو خدا وکیلی بین 80 تا 100 تا رفتم، برگشتنا رو دیگه 100 تا 110 تا اومدم. یعنی مگه این کویرات تموم میشد؟ هی میرفتی هی اضافه میشد، هی میرفتی هی اضافه میشد، هی میرفتی هی اضافه میشد، اصلا تموم نمیشد. کویرات جنگل خوبه. 1 2 3 تا چیزی میبینی. بچه راستی هلیکوپترم خوش بکنم تازه گرفتم این پرهاش داره میچرخه چون ویدیو صحنه آهسته اینقدر آروم داره میچرخه. من پرش اینا
داره میچرخه اگه ساعت دو شب از 7 صبح بیدارم. خدا بگی الان باز بگین حاج عزیز تو نشه کردی آمدی تو چرا چرت میزنی سر ویدیو. خدا سر شاهده 6:30 صبح بیدارم، به خدا قسم الان ساعت 2:04 شبه که همین الان این ویدیو تمام بشه 1 ساعت دیگه آپلودش میکنم. یعنی نگاه انقدر کار و اینا دارم ولی بازم دوست دارم واسهتون فعالیت کنم، ویدیو اینا بذارم دیگه. اینجا خاکی بود برگشتن ما گاز دادیم همچی خاکی بلند شد، همه داشتم من نگاه فوشم میدادن، همینجور گاز دادم همینجور خاک بلند شد، همه‌شون داشتن فوشن. اینجا یک دسته کفته وجه پیش کردم میش کردم مثلا انگار نه انگار یه حرکت اینم دستم اینجا نگاه پیش مثلا انگار نه انگار که ما داریم اینا رو پیش میکنیم. دمتون گرم تا ویدیو همراه ما بودین. حمایت، لایک، کامنت، سابسکرایب اینا رو بکنید، زنگوله هم فعال کنین. تا ویدیوهای بعدی بدرود.